هر کی زائر مزارت میشه خودشو لایق رحمت کرده. فرموده امام صادق انگار مادر ما رو زیارت کرده، مادر ما رو زیارت کرده. با وجود این همه مدح و مناقب توی محشر دیگه با تو هیچ غمی نیست. دختر و خواهر و عمه امامی، این مقامت به خدا چیز کمی کم نیست. این مقام تو زیبایی نام تو شان همه دنیا غلام تو. بیبی جان فاطمه جانم، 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 بیبی جان. السلام علیکم یا بنت ولی الله، السلام علیکم یا اخت ولی الله، السلام علیک یا امت ولی الله، السلام علیک یا بنت موسی بن جعفر و رحمت الله و برکاته. فاطمه جان